در کتاب مستدرک علی الصحیحین و غیر آنها و در کتاب های ذهبی و غیر آنها. و این سند که در جاهای مختلف آمده سند تفسیر سدی هست که از عبدالله بن مسعود و از ناس من اصحاب النبی صلی الله علیه و آله و چندین صحابه این تفسیر را نقل کرده و این سند نزد فرقه عمریه به شرط مسلم صحیحه. خب در این سند هو الذي خلق لكم ما في الارض جميعا ثم استوى الى السماء فسواهن السبع سماوات، در اینجا آورده که خداوند متعال روی عرشش کان عرشه علی الماء، عرشش بر آب بود، چیزی را غیر از آب خلق نکرده بود. اول چیزی را که خلق کرد اخرج من الماء دخان، از آب دودی بیرون آورد. فارتفع فوق الماء فسما علیه، بعد اون دود از آب بالا شد و روی آب رفت. از آب که بالا رفت اون بالا شد به خاطر اینکه دود بالا رفت، اون به خاطر اون بالا شدن دود که بالا شدن از سمو هست، آسمان را سمو گفتن چون دود اونجا بالا رفت. ثم ایبس الماء،